امروز قرار جدیدترین جنایت ایران رو بشنوید که عامل این جنایت یک زوج شیطان صفتن که به طلاهای یک مادر طمع میکنن. بریم به جنوب استان فارس، شهرستان لارستان، 17 مهر 1403. رباب حاجی پور، معلم 41 ساله در شهر بیروم شهرستان لارستان به همراه همسرش، 3 دخترش و 1 پسرش زندگی خوب و معقولی رو داشتن. این زن و شوهر هر دو دبیر هستن، فرهنگی هن، بچه هاشون رو به خوبی بزرگ کردن و از طرفی فوق‌العاده خانواده مقید، متدین و پایبند به اصول اخلاقی هن. و خب طبیعیه که برای آینده بچه هاشون هم پسنداز میکردن، سرمایه گذاری میکردن و برنامه ریزی های فوق‌العاده دقیقی برای آینده بچه ها داشتن. رباب به شدت توی مدیریت هزینه های زندگی با تجربه بود و از اون زنایی بود که اصطلاحاً بهش میگن زن زندگی، هم مدیریت میکرد بچه ها رو، هم از طرفی میتونست برای زندگیشون یه پسنداز و اندوخته‌ای کنار بذاره و هر وقت میخواست پسنداز کنه طلا میخرید. اولین فرزندشون آوای 14 ساله بود و فرزند دومشون 1 پسر 13 ساله به اسم محمد امین بود. آرام 7 ساله سومین فرزند این خانواده است و جانان 6 ساله فرزند آخر خانواده. این خانواده پرجمعیت توی یک خونه ویلایی ساکنن که حیاط فوق‌العاده بزرگی داره و این حیاط یک در داره که از طریق این در خونه متصل میشه به خونه بغلی که از قضا خونه عموی بچه‌ها، یعنی برادر اصغر پدر خانواده است. عموی بچه‌ها خونه بغلی رو به مستاجرها اجاره میداد و الان یک زوج ساکن این خونه هستن به اسم سعید و مهسا. سعید 32 سالشه و مهسا 24 ساله است. از اونجایی که این خانواده فوق‌العاده محترم بودن و ارتباطات خیلی خوبی داشتن، یعنی با مردم خوب ارتباط برقرار میکردن، طبیعیه که با مستاجرهایی که عموی بچه‌ها آورده و الان ساکن خونه بغلیان یه رابطه دوستانه و صمیمانه برقرار کنن، حتی رفت آمد کنن و معاشرت داشته باشن. رباب و مهسا رابطه فوق‌العاده خوبی با هم داشتن و این صمیمیت بینشون باعث شده بود که از همه جا با هم صحبت کنن. مثلا وقتی رباب میرفت برای سرمایه گذاری یه مبلغی رو در ماه طلا می‌خرید، توی همون زمان به مهسا هم میگفت من رفتم انقدر طلا خریدم، تو هم این کارو بکن، بذار برای آینده زندگیت سرمایه گذاری کنی که بتونی به اهدافت برسی. میشه گفت رباب از روی سادگی و از روی صداقت تمام تجربیات و جزئیات زندگی خودش رو با مهسا در میون میذاشت برای اینکه مهسا اشتباهاتی که قبلا اینا تو زندگیشون انجام دادن رو تکرار نکنه و بتونه یه جورایی به همسایش کمک کنه تا باعث پیشرفتش بشه. به نظر میاد جزئیاتی که رباب با مهسا در میون میذاشته از روی دلسوزی بوده، اما جزئیات یه زندگی چیزی نیستش که با هر کسی بخوای در میون بذاری، چون ممکنه بعداً برات شر شه. توی صحبت‌هایی که رباب و مهسا با هم داشتن، یه بار از دهن رباب میپره و به مهسا میگه من انقدر توی این سالها پسنداز کردم برای آینده بچه‌هام، فکر میکنم از این خورده طلاهایی که تا امروز خریدم یه چیزی نزدیک به 1 کیلو طلا داشته باشم. اما یادت باشه اگر یه روزی طلا خریدی یه جای امن اونا رو قایم کنی. مثلا خود ما یه گاف صندوق خریدیم، گذاشتیم توی خونه، مدارک و اسناد مهم و طلاهامون رو توی اون گاف صندوق نگه می‌داریم که یه وقت خدای نکرده اگر چیزی پیش اومد اتفاقی واسه سرمایه زندگیمون نیفته. 13 مهر ماه رباب از طرف یکی از همسایه‌ها به یه مهمونی دعوت میشه که از قضا مهسا هم توی اون مهمونی دعوت داشته. کاملا طبیعیه که وقتی یه خانوم میره مهمونی به خودش طلا آویزون کنه و اون روز رباب طلای زیادی به خودش آویزون کرده بوده. جدا از اون صمیمیت و دوستی که با مهسا داشته، مهسا توی اون مهمونی مدام گوشی دستش بوده و از رباب فیلم و عکس میگرفته و خب طبیعتاً چون رباب یه خانوم معتقد و محجبه است، خیلی احساس راحتی نمیکنه از اینکه همسایش یا دوست صمیمیش داره با گوشی
گوشی خودش ازش فیلم و عکس میگیره، نه با گوشی رباب. دیگه یه جایی صبرش تموم میشه و به این کار مهسا اعتراض میکنه که من خودم گوشی دارم، چرا با گوشی من نمیگیری؟ من دوست ندارم تو با گوشی خودت از من عکس و فیلم بگیری. مهسا هم بهانه تراشی میکنه، میگه دوربین من از دوربین گوشی تو خیلی بهتره، من برات عکس‌ها رو میگیرم بعدم برای تو میفرستم. این ذهن رباب رو درگیر کرده، به خاطر اینکه رباب اصلا آدمی نیستش که به خاطر اون عقایدش برای پروفایل اینستاگرام خودش عکس خودش رو نمیذاره. دیگه چه برسه به این که اجازه بده یه نفر دیگه با گوشی خودش بخواد ازش عکس بگیره. دلیل اون همه عکس و فیلمی که مهسا داشت با دوربین خودش میگرفت این نبود که بخواد برای رباب فقط بفرسته یا چون کیفیت گوشیش بهتره بخواد عکاسی کنه، صرفاً برای این بود که اون عکس‌ها رو برای شوهرش همون لحظه میفرستاد و بهش میگفت نگاه کن، ببین رباب نزدیک 0.5 کیلو به خودش طلا آویزون کرده، ببین چقدر طلا داره. مهمونی تموم میشه و بعد از مهمونی مهسا و سعید با همدیگه کلی صحبت میکنن. مهسا حسادت زنانش نسبت به طلاهای رباب برانگیخته شده بود و داشت شوهرش رو یه جوری تو فشار میذاشت که عیناً برای اون هم طلاهایی که رباب داره رو بخره، ولی خب امکانش نبود چون سعید یه شغل فوق‌العاده معمولی داشت و تازه با هم ازدواج کرده بودن. درآمد زیادی نداشتن که بخوان بخش زیادیش رو طلا بخرن. بعد از کلی صحبت به این نتیجه میرسن که ما هم میتونیم طلاهای رباب رو داشته باشیم بدون اینکه سالها کار کنیم یا زحمت بکشیم، به راحتی میتونیم صاحب همه اون طلاها بشیم. فقط کافیه یه نقشه بی عیب و نقص بکشیم. 8 شب دوشنبه 16 مهر مهسا با رباب تماس میگیره و بهش میگه اون دسری که برای من درست کرده بودین چند روز پیش فرستاده بودین در خونه اسمش چی بود؟ چجوری درست میشه؟ رباب چند روز پیش رنگینک که یک دسره که توی جنوب ایران بیشتر درست میشه و فکر میکنم بر پایه خرما باشه درست کرده بود و برای بچه‌ها فرستاده بود دم در خونه‌شون. سعید به شدت از این دسر یا شیرینی ایرانی خوشش اومده بود چون قبلا تا حالا نخورده بود. به همسرش گفته بود برای من از این رنگینک دوباره درست کن، اما مهسا رنگینک بلد نبود درست کنه. برای همین تماس گرفته بود با رباب تا ازش بخواد به همراه بچه‌هاش به خونه اونها برن تا با همدیگه این دسر رو درست کنن و به مهسا یاد بده که طرز تهیه‌اش چه شکلیه. به رباب میگه اون شیرینی که شما فرستاده بودین رو سعید خیلی دوست داشت، برای همین از من خواسته دوباره درستش کنم، اما من بلد نیستم، پس شب با بچه‌ها بیاین اینجا تا دور هم باشیم، از طرفی منم رنگینک یاد بگیرم. رباب به همراه دخترهاش میره به خونه مهسا، اما پسرش رو با خودش نمیبره چون توی اتاقش مشغول بازی بوده و وقتی رباب میبینه پسرش سرگرم بازی کردنه میگه بذارین خونه بمونه، میاد اونجا شلوغ میکنه، خونه اون بنده خدا رو هم به هم میریزه. برای همین پسرش توی خونه میمونه تا مادرش و خواهرش برگردن. بعد از اینکه وارد خونه میشن، رباب و مهسا به آشپزخونه میرن، بچه‌ها هم میرن سمت یکی از اتاقهای خونه تا اونجا با خودشون بازی کنن و سرگرم باشن. بعد از اینکه بچه‌ها توی اتاق مشغول بازی میشن، با در کمدی مواجه میشن که باز میشه و شوهر مهسا از کمد بیرون میاد و بچه‌ها رو توی اتاق گیر میندازه و تهدیدشون میکنه که اگر صداتون در بیاد دونه دونه همینجا میکشمتون، نباید جیغ بزنین، میخوایم بازی کنین. به بهانه بازی دست و دهن بچه‌ها رو میبنده و بعد با چاقویی که با خودش توی اتاق برده بوده دونه دونه بچه‌ها رو سلاخی میکنه. دردناکه چون این 3 خواهر جلوی چشم همدیگه مردن و لحظه سلاخی شدن همدیگه رو به چشم دیدن. بعد از اینکه توی اتاق کارش تموم میشه به مهسا علامت میده تا رباب رو از پشت محکم بگیره و غافلگیرش کنه تا سعید بتونه اون رو هم به قتل برسونه. بعد از به قتل رسوندن این 4 نفر باید میرفتن سراغ مرحله دوم نقشه‌شون. سعید با یه روسری صورتش رو میپوشونه و میره سمت خونه رباب که پسرش اونجا مشغول بازی کردن بوده. به محض ورودش به خونه اون پسر کوچیک سعید رو میشناسه و بهش میگه عمو شما تو خونه ما چی کار میکنی؟ سعیدم بهش میگه نترس عمو جون، اومدم با هم دیگه بازی کنیم، بازی دزد و پلیس، مثلا من دزدم تو پلیس. خب من دزدم، طلاهای مامانت کجاست؟ مامانت طلاهاشو کجا قایم میکنه؟ این پسر از روی سادگی باورش میشه که قراره با هم دیگه بازی کنن و به این مرد اجازه میده که دستاشو از پشت با نوار چسب ببنده.
فکر میکنه اینم قسمتی از بازیه. بعد از اینکه جای طلاها رو به سعید میگه، یهویی سعید اونو بغل میکنه و میبره و میندازه پشت صندوق عقب ماشین اصغر، پدر خانواده. بعد از اینکه در صندوق رو بست، ماشین شروع به حرکت میکنه. محمد امین دیگه ترسیده، زده زیر گریه، داره فریاد میزنه ولی کسی صداش رو نمیشنوه. راننده ماشین مهساس که داره با سرعت بالایی توی جاده حرکت میکنه. اون شب اصغر پدر بچه‌ها خونه نبوده. احتمالاً شغل دوم داشته و سر کار بوده. این زوج روحشون هم خبر نداشت که ماشینی که الان سوار شدن و استارت زدن روش جی پی اس نصبه و ماشینی که روش جی پی اس نصب شده وقتی استارت میخوره برای کسی که صاحب ماشینه یه SMS، یه تکست کوچیک میره که توی این تاریخ این ساعت ماشینت روشن شده. برای گوشی اصغر هم دقیقاً همین مسیج میره و متوجه میشه که ماشینی که تو پارکینگ خونه پارک کرده بوده توسط همسرش این ساعت شب روشن شده. نگران میشه به خاطر اینکه معمولاً وقتی رباب میخواد از خونه خارج شه بهش اطلاع میده. نگران این میشه که شاید اتفاقی برای بچه‌ها افتاده و رباب انقدر عجله داشته که قبلش به من زنگ نزده بگه میخواد کجا بره. در این حین سعید در تلاشه که صحنه سازی کنه. قرار بود که تمام جنازه هایی که توی خونه خودش هست رو به خونه رباب منتقل کنه، چون کنار همدیگن یه در بینشون فاصله است، و بعد صحنه سازی کنه و خونه رباب رو به هم بریزه، جوری که انگار یه اکیپ دزد اومدن این خونه رو زیر و رو کردن و در نهایت اعضای خانواده رو کشتن و رفتن. تلاشش این بود که هیچ ردی از خودش و همسرش به جا نذاره. فقر به شدت چیز عجیبیه. ببین وقتی فقر از این در میاد تو، ایمان و احساس و انسانیت از اون در میره بیرون و واقعا نمیتونم درک کنم که یه زوج که تازه با هم ازدواج کردن به جای تلاش کردن دست به کار وحشتناکی مثل این میزنن و نمیشه صرفاً به خاطر اینکه فقیر بودن یا وضعیت مالی خوبی نداشتن این کارشون رو توجیه کنیم. پدر بچه‌ها با گوشی رباب تماس میگیره اما هر چی زنگ میزنه کسی گوشی رو جواب نمیده و این نگرانیش رو چند برابر میکنه. برای همین تصمیم میگیره شبونه از محل کارش به سمت خونه بیاد تا اوضاع رو چک کنه و از سلامتی اعضای خانواده‌اش مطمئن شه. برگردیم پیش مهسا که توی جاده با سرعت بالایی داره حرکت میکنه به سمت فداق. داره حرکت میکنه با سرعت بالایی و یکی از نیروهای گشت انتظامی با دیدن این ماشین بهش ایست میده به خاطر اینکه سرعتش از حد مجاز خیلی بالاتر بوده. اما مهسا به ایست پلیس بی‌توجهی میکنه و به مسیرش ادامه میده. پلیس هم خیلی طبیعیه که اطلاعات ماشین رو گزارش کنه، اعلام کنه برای اینکه جلوی راهش رو بگیرن. پلیس اعلام میکنه خودروی مشکوک، راننده زن، تک سرنشین، خودرو بدون پلاکه و سرعت غیر مجاز داره. ماشین‌های گشت رد خودرو رو توی گردنه بالنگستان به سمت فداق میزنن. پاسگاه فداق با بستن جاده سعی میکنه مانع این خودرو شه و بتونن این خودرو رو متوقف کنن و بازرسی کنن ببینن مشکلش چیه. اما مهسا با دیدن جاده‌ای که بسته شده اونم توسط پلیس هول میکنه و با همون سرعت زیادی که داشته تو جاده حرکت میکرده خودش رو منحرف میکنه به سمت جاده خاکی و خب طبیعیه که چرخ جلوی ماشین میترکه و ماشین آسیب به شدت زیادی میبینه. ماشین آسیب دیده اما مهسا سالمه. اما از شدت استرس و شوکی که قرار توسط پلیس دستگیر بشه از هوش میره. بعد از توقف ماشین پلیس به آرومی نزدیک ماشین میشه تا علت فرار این راننده رو بررسی کنه که چرا انقدر سرعتش بالا بوده، چرا به ایست بی‌توجهی کرده، که تو همین حین متوجه میشن راننده بیهوشه. اما یه صدای عجیبی توجهشون رو جلب میکنه. هیچ کس جز مهسا سوار ماشین نبوده و ماشین تک سرنشین بوده، اما یه صدای بچه از دور به گوششون میخوره که فریاد میزنه، کمک میخواد، داره گریه میکنه، ولی کسی تو ماشین نیست. سریع صندوق عقب ماشین رو باز میکنن و بعد از باز شدن صندوق عقب با صحنه‌ای مواجه میشن که هیچ کدومشون باورشون نمیشده. یه پسر بچه با دستهای بسته پشتش به سمت پلیس بود و در حال گریه کردن بود. حاج خانومه
هیچیش نی الان، هیچیش نی، تو استرس، تو شوک. هیچیش نیست. بذار ماشینو کامل فیلم. ماشینو لاستیکش خودش تو جاده ترکیده. ماشین فاقد پلاک هست. فیلم کامل این لحظه رو که توسط پلیس گرفته شده توی کانال تلگرام براتون میذارم، اما متاسفانه اینجا نمیشه نشرش داد چون یوتیوب عزیز گیر میده. مرسی. مهسا به سرعت دستگیر میشه، اما بعد از دستگیری به هوش میاد، اما تلاش میکرده یه جورایی خودشو به قش و ضعف و حال بدی بزنه و جوری تظاهر میکرد که من گیجم، من اصلا نمیدونم کجام و چه اتفاقی افتاده. به شکل کاملا ضایعی چشاشو میبست، سرشو کج میکرد و دوباره خودشو میزد به قش و ضعف. شایدم توی دلش خدا خدا میکرد که این بچه زبون باز نکنه و چیزی به پلیس نگه چون میدونست پاش بدجوری گیره. شایدم توی دلش آرزو میکرد کاشکی تو اون تصادف یه اتفاقی واسم میافتاد ولی توسط پلیس دستگیر نمیشدم. محمد امین بعد از اینکه پلیس رو میبینه گریش بند میاد و به پلیس میگه من خاله رو میشناسم، زن مستاجر عمومه. خاله اصلا منو اذیت نکرده، با ما خیلی خوبه، رابطه خوبی داریم. لحظه‌ای که در صندوق عقب رو باز میکنن، این پسر بچه پشتش به نیروهای پلیس بوده و نیروهای پلیس رو نمیدیده. نمیتونسته تشخیص بده که الان پیش چه جور آدماییه. اینا آدمایی هستن که برای نجاتش اومدن یا ممکنه جونش رو به خطر بندازن. طبیعیه که این بچه بیشتر بترسه و خب اینجا از پلیس توقع حرفه‌ای رفتار کردن بیشتر میرفت. به خاطر اینکه باید به این بچه خودش رو اول معرفی میکرد، میگفت ما پلیسیم، برای نجاتت اومدیم تا این بچه استرسش کم شه و بتونه راحت‌تر صحبت کنه. اما متاسفانه این پسر معصوم خبر نداشت که همین خاله، همین همسایه چه بلای وحشتناکی سر خانوادش آورده و قرار بوده چه بلایی سر خودش بیاره. البته اگر پلیس به موقع به این ماشین مشکوک نمیشد، ممکن بود بلای بدتری هم سر این پسر بچه بیاد و الان تو این دنیا نباشه. پلیس نمیتونست علت این آدم ربایی رو پیدا کنه به خاطر اینکه مظنون اصلی یعنی مهسا خانوم الان همچنان در حال قش و ضعفه و داره وانمود میکنه که توان حرکتی هم نداره و نشوندنش روی ویلچر 100% نمیشه قضاوتش کرد به خاطر اینکه ممکنه از روی شوک عصبی توان حرکتیش رو برای یه دوره کوتاهی از دست بده. ولی نمیدونم چرا احساس میکنم از ته دلم از ترس روبرو شدن با قانون و دیدن اولیای دم توی دادگاه این راهو پیش گرفته. از اونجایی که مهسا حرفی نمیزده و توان تکلم هم دیگه نداشته، مجبور میشن از این پسر بچه شماره پدرش رو بگیرن تا پدر خانواده رو در جریان روبوده شدن پسرش قرار بدن. بعد از تماس پلیس با اصغر پدر خانواده متوجه میشن که اصغر چند ساعتی از خانوادهش بیخبره. برای همین بهش میگن اول برو خونه به خانوادت سر بزن، اگر همه چیز اوکی بود یه سر بیا پاسگاه فداق، ما اینجا باهات کار داریم. چیزی نیست نگران نباشی. اما اگر خانوادت خونه نبودن یه سر به خونه همسایتون هم بزن، شاید اونجا باشن. و عجیبه که چرا مأمور پاسگاه به این مرد اطلاع نداده پسر تو رو بودن، ما پیداش کردیم، الان اول پاشو بیا اینجا پسرتو تحویل بگیر ببینیم داستان چی بوده. هیچی بهش نمیگه، میفرستنش اول بره خونه رو چک کنه و بعد تازه این بیاد پاسگاه پسرشو تحویل بگیره. خب یه کلام بهش بگیم پسرتو دزدیدن. اصغر در طی مسیر که به سمت خونه میرفته همچنان داشته با تلفن رباب تماس میگرفته اما کسی جواب نمیداده. به محض اینکه به در خونه میرسه خونه رو چک میکنه، میبینه کسی توی خونه نیست و خونه آشفته است. همچنان گوشی توی دستشه، داره شماره رباب رو میگیره و میره به سمت خونه همسایه، چون اون مأمور پلیس بهش گفته بود اگر بچه‌ها خونه نبودن به خونه همسایت سر بزن. از دری که خونش رو به خونه همسایه متصل میکرده وارد حیاط میشه. گوشی همچنان توی دستشه و داره شماره همسرش رو میگیره که متوجه میشه صدای زنگ خوردن گوشی رباب از داخل ساختمون همسایه میاد و در ورودی همسایه نیمه بازه و میتونه به راحتی وارد خونه شه. بعد از ورود اصغر به خونه همسایه با تلخترین و وحشتناکترین صحنه زندگیش روبرو میشه. همسرش در کنار 3 دخترهاش روی زمین دراز کشیدن، در حالی که غرق در خون خودشونن. روی زمین، روی فرش، تمام محیط
پر از خونه و یه جای سالم تو بدن این بچه‌ها و همسر نیست. اصغر به حدی شوک شده بود از صحنه‌ای که میدید که نمیتونست حرف بزنه، نمیتونست فریاد بزنه، حتی گریه هم نمیتونست بکنه. توی همون لحظه از پشت سرش صدای باز شدن در حیاط میاد. بله، سعید وارد حیاط شده بود، رفته بود خونه رباب رو به هم ریخته بود و الان اومده بود که جنازه این بنده خداها رو ورداره با خودش ببره توی خونه رباب تا صحنه جرمش کامل شه. اصغر با شنیدن صدای در حیاط برمیگرده و سعید رو میبینه. توی یک آن به خودش میاد و به سمت سعید حمله میکنه و فریاد میزنه. انقدر سعید رو میزنه که صداشون باعث میشه به گوش همسایه ها برسه. همسایه هم که از خدا خواسته میریزن بیرون و قاطی دعوای این دو نفر میشن و وقتی میفهمن چه اتفاقی افتاده سعید رو میگیرن و زنگ میزنن به پلیس، گزارش میدن که اینجا یک درگیری و قتل اتفاق افتاده. بعد از اینکه سعید رو تحویل پلیس میدن، متوجه میشه پلیس که تمام این قتل هایی که اتفاق افتاده توی خونه همش با برنامه‌ریزی این زوج به خاطر حسادت به پول و مال بوده و قصد داشتن محمد امین تک پسر این خانواده رو توی یک بیابون بکشن و بعد جنازش رو رها کنن و برن. یه تابوت رنگی قصر قشنگی برایم بسازیم در آغوش تنگی، بگید تا پرستوی آهی براهه، تو میلاد مرگم ترانه به کاره، ز دلتنگیم آشیونه بساز، واسه خاطراتم یه خونه بساز، واسه خاطراتم یه خونه بسازی. شقایق رو بلکام هنایی ببنده، خونه دل از رنگ چشمام نخنده، خونه دل از رنگ چشمام بگیرید یه مهمونی بی صدایی، کباب دل و شربتی از جدایی، یه آهنگ شادی بگید تا قناری، برایم بخونه واسه یادگاری، برایم بخونه واسه یادگاری. خدایا چه وقت جدایی و درده، تنگ تنگ تنم سرد سرده، خدایا چه وقت جدایی و درده. به زخم نگاهی نگاهم شکسته، نگاهی که گاهی به من دل نبست. هر دو متهم الان توی بازداشتن تا مدارک پرونده کامل شه و از طرفی صحنه جرم بازسازی شه. دادگاهشون هنوز تشکیل نشده و این دو نفر به اتهام 4 فقره قتل عمد و آدمربایی توی بازداشتن تا توی دادگاه حکم نهایی و مجازاتشون مشخص شه.
خیلی نمیگذره، یعنی 1 ماه هم نشده که گذشته و نتیجه نهایی این پرونده رو توی قسمت شورت ویدیوها براتون آپدیت میذارم. از ته دلم برای آقای اصغر خلیلیان آرزوی آرامش دارم، چون دردی که این پدر تجربه کرده توی 1 شب از دست دادن 4 عزیز و اون استرس و اون شوکی که تجربه کرده واقعا برای هیچ کدوممون قابل درک نیست. از طرفی برای مقتولین این پرونده طلب آمرزش و آرامش دارم. این 3 تا بچه واقعا گناهی نداشتن و از طرفی از دست دادن همسری مثل رباب واقعا سخته. روحشون در آرامش باشه. ممنونم که تا اینجا کنارم موندین. منتظر کامنت هاتون، حس واقعیتون نسبت به این پرونده توی کامنت ها هستم. ممنون میشم. لایک و کامنت و سابسکرایب یادتون نره و مرسی.